درود، وقتتون بخیر. امروز یک شنبه 22 دسامبر، دوم دی ماه در خدمتتون هستم. تقریبا 2 روز شد که من نتونستم واسهتون تحلیل بگیرم. یه سورپرایز بزرگی یا واسهتون داریم رقم میزنیم. سورپرایز بزرگ واسه جفتمون هست. یه فرصت عالی هست که میشه ازش حالا تو این زمان استفاده کرد. توی ایران من فکر می‌کنم اولین بار باشه، حالا شاید دوستان دیگه هم این کار انجام داده باشن، من تا حالا ندیدم، ولی یه فرصت خیلی خوبیه. حتما لینک کانال تلگرامیمون توی دیسکریپشن چنل هست، برید اونجا کانالمون رو سابسکرایب بکنید، عضو بشید. اخبار اونجا گذاشته میشه، توی کامیونیتی پست یوتیوبمون هم گذاشته میشه، پس این دو جا رو حتما چک کنید. یه سری اتفاقات خفن داره رقم میخوره، حتما حواستون باشه که تو این 1-2 روزه، حالا امروز فردا اوکی میشه و یه فرصت عالی داره رقم میخوره واسه استفاده. پس فراموش نکنید که این 2 تا جا رو در نظر داشته باشید. من تایم 2 ساعته هستم، اینم شکست فیک 2 ساعته بود. من تو این تحلیل چند روز قبلم اشاره بهش نکردم، گفتم تو این تحلیلم اشاره بکنم. اینجا که شکست فیک توسط کندلا صورت گرفت، من گفتم که آقا این نقص قوانین ایچیموکو حتما باید برگرده، حالا یه روزی اینجا رو پس میگیره. این یه روزی ممکنه زود باشه یا دیر باشه. همین اتفاق هم افتاد. تقریبا میشه گفت که چند روز، آره 5 روز ما روند سعودی داشتیم و تا الانش هم که اومده پس گرفته. 3 روز هم باید پسش گرفت. نقص قانون ایچیموکو یعنی همچین چیزی. وقتی میگیم ایچیموکو قانونش نقص بشه یعنی بیاد بالا، بیاد پسش بگیره. تا اینجا اومده یه فیک هم کرده دیگه، حجما بالا پایین میشه، یه شادو زنی میکنه، یه کندل میره اون تو دیگه، اذیت میکنه تا یه حرکتی بزنه دیگه. این یه نقص قوانین بود. این یکی هم اینجا شکست فیک 4 ساعته. حالا این تو 4 ساعته فیک، ما اینجا رو دیر یا زود یه تستی میکنیم. اینجا هم یا زود یه تستی میکنیم، مثل همین 2 ساعتی که تستش کردیم. بریم سراغ این 4 ساعته، ببینیم که 4 ساعته چه اخباری واسه ما داره. قبلش من بخوام یوتیوبمونم تلگراممونم یه نگاهی بندازم، فاندهای مثبتی که روی کریپتو داریم و بعد ریزش اخیرم توضیح بدیم. فاند مثبتی که الان هست، آخرین گزارش یه شرکتی به نام ون پیش بینی میکنه که قیمت بیت کوین تا سال 2025 به $180,000 برسه. یه فاند مثبتی، خب شرکت مطرحی هم هست و ریپل همچنان حالا اون چیزای حقوقی خودش رو داره و ریپل یا که با نماد XRP هم شناخته میشه، توی 24 ساعت گذشته بیش از 20% رشد کرده و حالا جهش پیدا کرده. توی 21 دسامبر مصادف با کمک مالی ریپل به کمیته دونالد ترامپ رئیس جمهور منتخب ایالات متحده آمریکا، قیمتش هم به $2.36 رسیده. دارندگان XRP ممکنه که به عنوان برداشتی داشته باشن که ریپل توی دادگاه‌های قانونی که داشته با SEC به پیروزی رسیده و قیمتش ممکنه افزایش بدن، چون یه حالا شایعه که نمیشه گفت، یه اخباری حول این محور داره میچرخه و واسه دارندگان XRP مثبته. و یه فاند مثبت دیگه هم که داریم، سولانا تاج رو برای اکثر توسعه دهندگان جدید توی سال 2024 میگیره و رتبه سولانا توی بهترین اکوسیستم واسه یه دیولپرها رتبه اوله، بعدش اتریوم، بعدش حالا نتورک های دیگه، آدر نتورکس و اینترنت کامپیوتر که نماد کوین کریپتویش هم ICP، اپتوس، بیس، بیت کوین، سوی، نیر، پولکادات، پولیگان و حالا کوین های دیگه که در صدر این لیست سولانا رو میبینیم که به شدت این چند وقت حالا میم کوین ها روش زیاد شدن، خیلی داره آپدیت های زیادی میده، کلی اخبار روش هست که خیلی خوب مثبته. و یه خبر خوبم واسه دارندگان کوین تلگرامی تون یا تون کوین، کیف پول جدید تون توسط توسعه دهندگان تون کوین از امروز فکر کنم لیست شده و یک کیف پول غیر هزانتی جدید به نام تون اسپیس که رونمایی شد و شما میتونید الان واردش و استفاده کنین. من هنوز وارد نشدم، نمیدونم حالا احراز هویت چیزی میخواد یا بعد با چیز خاصی وارد شد یا نه. یه خبری هم داریم واسه کسایی که ولت سخت افزاری لجر رو دارن. لجر اومده یه هشدار امنیتی داده، گفته که کسایی که کیف پول لجر رو دارن واسه ایمیل های مشکوک که واسهشون فرستاده میشه کلیک نکنن. به نظر میرسه کاربران کیف پول لجر با حملات فیشینگ جدیدی روبرو شدن و بدون اطلاع قبلی روی هیچ لینک مشکوکی کلیک نکنید. اینم در نظر داشته باشید که تا شما خودتون دسترسی ندید، اونا نمیتونن کیف پول شما رو خالی کنن، پس حواستون جمع باشه. و گوگل هم اعلام کرده که تبلیغ کنندگانی که میخوان مبادلات رمزنگاری یا کیف پول نرم افزاری یا تو بریتانیا تبلیغ کنن باید یه سازمانی هست به نام FCA
ثبت شده باشن که یه امنیتی رو داشته باشن. خبر دیگه ای که داریم، خبر مهم و فاند مثبته، اینه که ارزش بازار بیت کوین و حالا کریپتو با سال 2021 تقریبا مغایرت داره و از اینجا ما میتونیم یه پامپیو رو به بالا داشته باشیم. اگه خواستید من توتال رو واسهتون یه نگاهی میندازم. دیگه بریم سراغ خود تحلیل، وقتتون رو بیشتر از این نگیرم. تحلیل خود بیت کوین میتونه به این صورت باشه که ADX قدرت روندش داره، DI ها دارن رو به هم حرکت میکنن، این رو به هم حرکت کردنشون قدرت آنچنانی نداره، ولی خب همچنان رو به همن. یه دید نزولی ها دارن به همون توی بلند مدت میدن، ولی خب نه اون به اون نسبت نزول، نسبت رنج به حالا شورت کوتاه مدت میتونن به همون بدن. شیب خطوط سعودی، گارد خطوط سعودی، فاصله ها همه چی اوکیه. ما تا زمانی که زیر قیمت تقریبا 99645 هزار باشیم دید نزولیمون رو داریم، دید رنجی رو داریم بهتر بگم، و تا زمانی که بالای قیمت 93912 تا باشیم دید رنجی ها داریم. یعنی تو این بازه ما دید رنج داریم، نه نزولیم نه شورتیم، ممکنه لانگ بشه ممکنه شورت بشه. اگه بیاد این زیر ما میتونیم دید نزولی به خودمون ببینیم، اگه بیاد این بالا میتونیم دید لانگ یا ببینیم. فعلا دیدی نداریم و دیدمون رنجه، فاصله ها همه چی اوکیه. اینجا تنکانسن یه شیبی رو به بالا ورداشه، شیب تیزی هم ورداشه، کیجن تقریبا میشه گفت جاموندگی داره. فاصله با ابرم که تاکیدات رو توی تحلیل قبلی کردن دیگه اشاره نمی کنم که زیاده و حالا داستان خاص خودش ما امکان داریم تحلیل حالا اصلاح زمانی داشته باشیم. بریم سراغ یک روزه. کندلا وارد خطوط شدن، اومدن زیرشون بستن، این زیرشون دارن رنج میزنن، یه حمایت زیر اینجا داریم، یه مقاومت بالا اینجا داریم که همراستای مقاومت تنکانسن، کیجنسن و اسپن امتداد اسپن آ شده. شکست اینجا لازمش اینه که پرقدرت باشه، ابر کلفتی صد راهش هست، اینجا رو بخواد بشکنه باید زمان زیادی رو طی کنه. فعلا ما میدلان این دو جا هستیم، باید منتظر بمونیم. امروز احتمالا رنج نزولی باشیم، شاید هم دید سعودیمون رو بگیریم، ولی فعلا دید نزول داریم. ADX قدرت نداره، DI ها هم دید نزول دارن، پس ما هم دید نزول داریم. اسپن بی فلت، 93 فلت، 63 فلت، تنکان کیجن فلت، چینش و گارد خطوط همچنان سعودی هستن توی روزانه، ولی خب DI ها دارن میگن فعلا بازار رنج نزولی هست، یعنی نزدیک خط 20 هستن و کراس قرمز هم انجام دادن. پس این دیده رنج نزولی هم میده تا زمانی که خلافش رو بهمون بخوان ثابت کنن. بریم سراغ خود تحلیل 4 ساعتش. من خطوط رو اضافه کردم، احتمالا الان بگید هر روز خطوط جدیدتر شلوغ‌تر، ولی میخوام روزای قبلا ببینیم، این سکشن ها رو ببینیم که سیزن ها رو بهتر بگم، ببینیم که داشته باشیم. دیروز اینجا بودیم، امروز یه شکارچی اتفاق افتاده بود، الان به ظاهر میخوام بیان کراس کنن، ولی من حس نمی‌کنم بخوام کراس سودی انجام بدم. کیجن بیاد اینجا بازی کنه بعد بیاد پایین، تنکانم به همین صورت به همین نسبت بیاد اینجا پایین. من یه همچین دیدی دارم، دید نزول نسبت هم بهش ندارم. باز بعد شکر تحلیل اگه میخواید آپدیت هاش همجوری قرار بگیره بیاید توی کانال تلگرامی، چقدر بهتون میگم بیاید اونجا جاییه که ما میتونیم گپ بکنیم با هم. حالا اگه خواستین گروه بزنیم اونجا صحبت کنیم، تحلیل‌ها رو بذاریم، آپدیت ها رو بذاریم. یه موقع مثلا ساعت 11 یه اتفاقی افتاد من نمیتونم اینجا بیام توی یوتیوب بذارم، حالا اگه خواستین هم میتونم بیام توی کامیونیتی پستش بذارم، اگه دوست دارین اینجا هم میتونم بذارم، ولی جایی که شما راحت باشین من میتونم بیام بذارم. پس بیاین اونجا نظر بدین، من آیدی خودم گذاشتم، نظرتون رو اونجا توی آیدی من بنویسین. اگه تعداد بالا بود خب من اونجا میذارم، اگه تعداد بالا بود گفته بودن تلگرام نذار بیا یوتیوب، میام یوتیوب، هر جا که شما بگید من هستم که با هم از بازار سود یا بگیریم و لذت ببریم. اینجاییم که لذت ببریم، نیومدیم حالا کار خاصی انجام بدیم، اومدیم یه سودی در کنار هم داشته باشیم، تحلیلمون رو بکنیم، نظرات همدیگه رو استفاده کنیم و یه لذتی هم ببریم دیگه. بخوام 4 ساعته هم نگاه کنم، اسپن آ رو به پایین داره حرکت میکنه، پس دید نزول رو توی کوتاه مدت داره بهم میده. اسپن بی فلت 63 93 روی هم افتادن و حالتشون فلت 93 روی 63 هست، مثلا مثل اینجا نیست که 63 روی 93 باشه. دید نزول رو بهمون میده، اینجا یه بار فیک شده و برگشته. واسه اینکه ما بخوایم نزولی بشیم بعد اینجا رو رد کنیم، 95976 بعد رد بشه. ADX قدرتی نداره، رنج شده بالای منطقه 40 رفته و اینجا منطقه رنجی هست. DI ها فاصله به نسبت خوبی دارن و دید نزولی ها دارن بهمون نشون میدن، بعد نسبتا ثبت کرد که دید چه اتفاقی ممکنه بیفته. فعلا بخوام در نظر داشته باشم
اینجوریه که کندل 4 ساعت تازه باز شده، 3 ساعت و 54 دقیقه است که کندل 4 ساعته باز شده. ما اینجا یه برگشت داریم میخوریم. اینجا که ابر 4 ساعتمون بود، من اینو اول یک کلونش بکنم ببینیم میتونیم از اینجا استفاده داشته باشیم. اینجا تقریبا میشه اینجا مثلا برخوردی یا داشته، باز میگم باید به مرور چکش کرد ببینیم اعتبارش چقدر میتونه باشه. خب 4 ساعت 2 ساعت اینجا یه برخوردی هم داشتیم. بعد ببینیم امروز هم میتونه بیاد مثلا این زیر بشکنه ردش کنه به پایین یا نه. تا زمانی هم که این بالا نرفتیم من دیدم و عوض نمی کنم، این بالا رفتنم اینجا بیشتر منظورمه، ولی حالا از اینجا دیگه شروع میشه پیشواز میشه یه حرکاتی زد. فعلا یک کلاس سودی انجام شده، کندلا وارد گپ تنکان کیجن شدن، اسپن آر رو به پایین داره حرکت میکنه با شیب ملایم، اسپن بی شیب تندیا داره، ADX حجم قدرت نداره، دی آی ها فاصله شون کم شده و خلاف هم تقریبا دارن حرکت میکنن. باید به خود خطوط ایچموکو دقت کرد. اگه همچنان کلاس سعودی برقرار بمونه بعد از شکست اینجا میشه موقعیت خوبی باشه واسه باز کردن پوزیشن لانگ. حالا مثلا بیاد اینجا بازی کنه از این باریکیه ردشه بخواد بره، یا بازی کنه بخواد از اینجا ردشه بره، دو تا مقوله متفاوت تقریبا میشه. ولی اگه بخواد رد کنه بعد از اینجا رد شه، از این منطقه سبز رد شه، یه لولش اینجا میتونه باشه، از اینجا باز پیشواز میشه یه لولش اینجا، و از اینجا هم که دید سعودیمون رو میتونیم داشته باشیم. و واسه شورت هم یه لول که اینجا داریم میتونیم اقدام به باز کردن پوزیشن شورت داشته باشیم واسه کسایی که دوست دارن توی محدوده پوزیشن یاد داشته باشن. خطوط پیوت پوینت هم آپدیت کنم واسهتون. خطوطی که داشتیم S1 2 و 3 آره 1 2 و آره 3. این هم از آپدیت خطوط پیوت پوینت. فعلا دیده رنج یا داریم، رنج نزولی تا زمانی که خلافش رو به همون ثابت کنه. دیروز ما توی اب وارد شدیم، اینجا یه نوسانی داشتیم. امروز افتضاح یک ساعته ابر سبز شکل گرفته ولی رو به پایین اصلا حرکت کرده، فلت شده، 0 درجه هست، یک گپی بین 63 و 93 افتاده. اینجا برگشت رو داریم، یعنی یه برگشت حالا یا توسط کندلا باید صورت بگیره یا یه برگشت تیزی توسط خود 63 بعد صورت بگیره. یه دفعه ممکنه حالا یا 63 رو به بالا یه حرکتی داشته باشه یا 93 یه دفعه رو به پایین حرکت داشته باشه. به خاطر این اتفاقی که اینجا افتاده شستم اینجا یه همچین شیبی زده. فعلا واسه ما بهترین جا واسه باز کردن پوزیشن میتونه همینجا باشه، یعنی 94220 که من گفتم تا زیر اون نباشیم نزولی اکید نیستیم. فعلا بهترین جا همونجاست. ریسکی اینجا شاید بتونید پیشواز برید. من خودم استراتژیم اینجا جواب نیست که بخوام پوزیشن باز کنم و واسه لانگ هم بعد از همینجا میتونه موقعیت خوبی باشه. فعلا باید منتظرمون. کلاس تنکان کیجن نزولی ADX هنوز شیبی نداره، دیدش نزولیه ولی داره خلاف هم حرکت دارن همسویه هم حرکت میکنن. ممکنه کلاس نزولی تموم بشه و سعودی بشن دی آی ها و منتظرمون 15 دقیقه هم سریع بخوام بهتون بگم. فعلا توی 15 دقیقه ما دیدمون نزولی هست. اینو من بیام آپدیت کنم چون اینجا فاصله زیادی نداره. منو بذارم اینجا بخوام واسه یه نزول بهتون بگم. بعد از همینجا اگه تو قالب استراتژی خودتون پوزیشن داد اینجا پوزیشنش رو باز کنید. اسپن آر به پایین داره حرکت میکنه ولی از طرف دیگه دی آی داره میگه اینجا مثبت، نوسانا زیاده، ADX هم قدرتی نداره. فعلا دید نزول داریم. نسبت کندلا قرمز نسبت به سبز خیلی بده، روند نزولیه ولی کندلا سبز زیاده، نوسان بالاست، فاصله تقریبا اوکیه و منتظرمون تا یه جهتی ها ببینیم. فعلا تو این بازه ما جای رنج هستیم تا تصمیم گیری صورت بگیره. من کل این خطوط ها از توی چشمتون حذف کنید. من بذارین چارت یه دقیقه عوض کنم، بخوام چارت یه دقیقه عوض کنم واسهتون. من اومدم یه چارت دیگه تا اینا بهتون نشون بدم. ما اینجا توی 15 دقیقه خطوطمون زیاد بود، درسته؟ بیاد اینجوری در نظر بگیرید که این یه کانالیه، ما داخل این کانالیم، اینجا تقریبا میشه میدلاینش، ما زیر میدلاین کانالیم. پس تا این باز زمانی هر جای اینجاها مثلا اینجاها ورود به همون داد واسه شورت تا این کف کانال میگیریم، تا این کف میگیریم، هر جا لانگش شد میگیریم تا این سقف، از اینجا به بعدم باز به همین صورت.
ما داریم که سقف و کف این کانال باز میکنیم تا زمانی که یا بیاد بشکنه یا بیاد حالا هر حرکت دیگه یا بزنه. میتونید با هفتگی این کارو انجام بدید، میتونید هم با ماهیانه توی 4 ساعته این کارو انجام بدید. یعنی مثلا اینجا وقتی شکست شد شما میتونستید راحت اینجا، حالا راحت که نه، ولی اینجا وقتی شکست شد توی بلند مدت اومده شکست پولبک زده، شما با شکست این سقف میتونستید بگیرید. حالا مثلا تا یه درصدی که واسه خودتون بوده، من نمیدونم حالا استراتژیتون چجوری میتونه باشه، هیچ کار میکنه یا چی. اینجا ما الان سقف کانال ماهیانه ایم، یا بعد ریجکشیم ازش اومدیم شکستیم، این میتونه نشون از پولبک باشه واسه ما که بخوایم بریزیم. با شکست این چفه میتونیم تا کف این کانال رو بگیریم، یا نه بیا دوباره بشکنه میتونیم باز بریم بالا. پیشواز شکست اینجاست، مطمئنش رد کردن اینجاست. اینم از تحلیل بیت کوین. پس در نظر داشته باشید که حرف منو به خوبی گوش بدین. من دارم تحلیل میذارم، سیگنال بهتون نمیدم. قرار دید خودمون رو با هم به اشتراک بذاریم. امیدوارم تحلیل واسهتون مفید بوده باشه. اگر از تحلیل خوشتون اومد حتما لایک کنین. اگر نظری انتقادی دارین توی کامنت ها بنویسین. اگرم کلا از تحلیل خوشتون اومد میتونین دیسلایک کنین. روز خوبی پیش رو داشته باشید. موفق و پیروز باشید.